دوستا و قمای گل سلام. امروز کست میخوایم یک ریزه تیپی دیگر کست بدون برای لرنینگ کست برای اینکه که مطلب تو چطور میتونی یادگیری خود کست تو بهتر کنی. خب امروز نه طریقه که ما میخوایم بگم و انالیتیکال میتد است. من انالیتیکال میتد کست ساده زبانی است که مطلب مو هر چیزی که مطلب پیچیده आहे ना और تو بگر میده کو ساده ترین زبان مطلب ما मतलब दो लेवल स्टूडेंट है मादे से मतलब एक स्टूडेंट लेवल के मतलब प्राइमरी मतलब या ریزه لیول کسته بعضونا اگر مطلب بگو چیز برای تو سخت ملگه و کانسپت مثلا یک چپتر دور دراز است یا فرض مثال گو کانسپت کلان است ور تو چیکار کن که میده کو ریزه کو منی خانهش کسته دیگه او یا کانسپت بس علاوه از کسته ور डायग्राम کسته کر تو جور کنی فرض مثال کسته که टेबल تو جور منی मतलब एक चीज़ के मतलब विजुअल است نه بزو میده مدام مشان چه تو که टेबल که جور تو تقسیم بندی دیگه ایکس لیاز بزمزو خاطر کسته اگر تو مثلا डायग्राम جورنی بس تو حسایش میگرنی ریلیشنشیپ قدر دیش کسته میگرنی اینا تمامیش کسته मतलब انالیتیکال میتد است سیم طریقه است که मतलब یک چیزی که فول بیسیک لیول لو لیول نالج که مور میگه اور مو فیکتس میگه مثلا کسته یک چیزایی که تو باید رو زبانیات کنی بغیر کرتا تو زبانیات نکنی کسته د ذهن تو نمومنه بس برای زو چیزا کسته د انگلیسی یک ور ترمینولوژی اور نیمانیکس کسته میگه मतलब چیزی شی سپیلینگ شی که مختلفه از پروننسیشن شی پروننسیشن مور نیمانیکس میگه لیکن سپیلینگ وایز که اول شی ایم که ایم شی سایلنت مثلا ما میگه ام ان ای ام او ان آی سی اس کسته نیمانیکس ما برایزی گفتم اگر گو دوستایی که مطلب اینترستیده که مطلب یاد بگیره چرا که دوباره یادگیریه بس ما گفتم اسپیلم کنم برایشون دوستایی که اینترستیده است مثلا یک اهم طریقه نیمانیکس که مثلا مدرب مومنی میت که استعمال منی اور که مو پیمداس مگه نه مثلا اگر تو مگه وقتی که تو میخوای گو مسئله که تو حل کنی بزرگ مگه تو کدام ترتیب مطلب تو که استعمال منی مطلب اریتمتیکس را که بزرگ که مگه خوب مطلب طریقه زیر که مو استعمال و پیمداس است پیمداس آسانه دیگه یک لفظ تو میخوای یاد بگیری بزرگ که هر لفظی که شروع یک لفظ دیگه است فرض مثال که پیش که پرانتزیس ما خبر مکسر دوستا خبر ما برای مثال میدم بعضی ما میگم برای این کیس اگر کو دوست خبر نباشه شاید برایش فایده باشه مثلا پیمداس شروعش ما میگه پیش پرانتزیس است ایش که اکسپوننت است ایمش که مالتیپلیکیشن است دیش دیویژن است ایش ابسترکشن است ایش بخشش باشه ادیشن است ایش که سبسترکشن است یا مثلا در زبان فارسی ما بگی که اول مثلا که ما اونایی که منی پرانتزیس است یا مثلا پرانتزیس ما فارسیش بخیر زیاد مرفته ویرگول بخال از ما مگه یا ما درو غلط مش اسپیش از ما که فارسیش ما پرانتزیس مطلب صحیح است دیگه اکسپوننت مطلب پاور والاش که ملتیپلیکیشن ضرب بس تقسیم شی بس جمع بس آخریش که نفی که بخشش باشه فارسی از من گفتم از کی از مسلیپ مونه پارتش که خب مقصد دیگه بود که مطلب تو انالیتیکال میتد است که تو تقسیم بندی मतलब یک انالیتیکال میتد دیگه ما درون که مطلب برای کم های لیول است مثلا ما خود ما که کوشتم زیاد استعمال کنم از خاطر دوستایی که یونیورسیتی لیول است کالج لیول یونیورسیتی لیول است دیگه اور ما برای نه که اور ریکمند نمی است وقتی که شما مطلب کوئی چیز میخوان بشک کتاب میخوانین مثلا بشک حتی که کو یوتیوب ویدیو گوش کنین حتی که مثلا گو ټیټ ټاک راکسته گوش کنین حتی که می گبر که ما مثلا گبز مور گوش کنین حتی که گو سیاسی تقریر باشه اگر شما مثلا گوش کنین خلاصه هر فرم که مطلب شما میگیرین چاهے که آडियो ویدیو کتاب آرتیکل است بزرگ است ما کوشش نکنم که تقسیم بندی کنه مطلب ما میگم یار خوب من کدام ایسا فیکس است چرا که فیکس لو لیول است تمام بزرگ تو باید زبانیات کنی چرا که بزرگنگیز ما اور یادم که مطلب میموری شی قص خوب نیه بس ما مجبورم دیگه فیکس یاد کنم ما بس خوشم ندارم که یاد کنم بس برام کارایز ما کلان ایشو مسته دیومی است که مریضو که تقسیم کنه خوش کدام ایسش فیکس تقسیم بندی کنه یک چیز کدام جایزی که کانسپت است و کدام کانسپت برای تو نوا بس اونو که برای تو اهم نه مطلب تو یاد نداشت تو بس کدام ایسیزو پرینسیپلز لاز چرا که بس خب بس ما فایدهش میگم بس کدام ایسیزی پروسس است پروسسی است که مطلب یک چیز مطلب چطور جور شده یا مثلا بس پروسیجر یک چیز تو چی کار کنی کدام استپس رو تو فالو کنی که تو گو چیز جور کنی طریقه کارش کسته
تو خلال مثلا ما دوباره برشون ریپیت مثلا یک چیزی که تو میگیری مطلب تو من خو لازم نیست که تمام چیز منی یک چیز وجود داشته باشه. بعضی چیزا میسینگ ان مثلا بعضی چیزا تو میخوانی مطلب منیش زیادتی چیزا منیش پروسیجرز نیه دیگه. پروسیجرز میتونه مطلب منی کوکینگ باشه مثلا منی گو اکسپریمنت باشه لیکن منی کلوب جای دیگه مطلب تو نیه. بزنم خاطر که تو باید تو کنی که فیکس چی کجای کانسپت چی کجای بس پرینسیپلز یا لاز چیز است منیش نیه یا پروسسز چیه پروسیجر چیه. خود فایده زی تقسیم بندی چیز است یا خود تو رو برای فهمیدو تو آسان نه خاص طور پر اگر اول نه دفعه نفهمی دوم نه دفعه بس تو کوشش نه که تو دغور بفهمی دیگه از خاطر تو تقسیم بندی نه اجزا منشره مطلب یا خود تو رو برای فهمیدو تو هلپ منه مطلب دیپ فهمیدو غوچ فهمیدو بس همیشه داچ ما هر چیز که آدم مطلب انسان دورنگا میموری داره دورنگا یادداشت یا حافظه کوتاه مطلب اینال ما یه چیز خواندم در ذهن مستم یک گنته بعد تو پرسان کن تو وضعیت مرفته یا تو بسیار کم شده آدم من صبح بس او حافظه کوتاه یک باز چیز است نه که او حافظه دوردراز دم یک سال بعدم دادم 2 سال بعدم دادم ممنه بس او چیز که مطلب تو کی تقسیم بندی نه انالیتیکل والا که ما میتر مطلب تو میدانی خاص طور پر اگر تو تقسیم منی تر که ما مطلب فیکس چیز است منی زی پروسس چیزه پروسیجر چیزه کانسپت چیزه پروسسز چیز است انزل که تو تقسیم بندی نی دی فهمیدوش تو چرا که تعلق قدی دیگه چیزاش میدی اسوسییشن چی است بس اونا برای لانگ ترم میموری تو ممنه مطلب دراز برای تو خاص طور پر اگر اسوسییشن مثلا تو زوال لینک میدی که مثلا تو همو چیزا که تو میخوان تو کوشش نی قدمو دنیای روی دروغ بدی یا خاص طور پر قد خود اگر تو تعلق بدی خاص طور پر تو بیولوژی انسان فل قراری خود ده میتونی چرا که خود مو جاندار دیگه باز اونو که استیسه لانگ ترم میموری انسان که است جور میشه. خو یک چیزی دیگه که مثلا اینجا ممنه او که مطلب در نظر از ما بسیار اهم است دوم نیستش او است که وقتی که مطلب تو تقسیم بندی نی بس تو مثلا گیار نیستش فیکس است فر مثال که است تو گیار خود دیگه فیکس هم که است معاملات شامل میتن یا نمیتن مثلا تو چیکارونه که تو وقتی انالیتیکل میتر استعمال نی بس تو خود هم مریض و چیز اضافه میتنی فر مثال میگاری کانسپت های میتن مخالف از یو کانسپت دیگه باشه یا بهتر باشه یا ما مطلب خود تو چیز منیجمنت تو چانس امپروومنت منیز داره اگر تو فر مثال پرینسپل لازم میگیار میگم پرینسپل گو جای دیگه ما میتن اپلایش نمیله کو چیز دیگه هم یا فر مثال گو چیز یه گول گو پرینسپل دیگه هم اینجا اپلای شده میتن یا نمیتن شونه تو مطلب تو رو دجازی ساده کنزیومر جورش نی تو رو امپروو منی تو میخوای از خود هم منیزو کو چه شامل کنی اونو یک فایده دیگه است و خاص طور پر مثلا پروسس است مثلا یک چیز چطور جور شده پروسس کرد تو تو میگاری آیا میتونه گو طریقه دیگه هم میتونه جور شده باشه تو مطلب تو سوال پیدا نی کوشش جواب پیدا کنی تو میتونه فول نو چیز از منیز دریافت کنی یا مطلب تو خود تو میتونه گو نو گوشه زور بریس تو واس شونه و تو آیا میگار تو میزی پروسس میتونه گو چیز دیگه هم جور شده باشه دیگه تو مطلب منی وقتی که تو زوال میخوانی نه صرف لانگ ترم میموری تو چیزام شه بلکه تو میتونی منی علم اضافه کنی کنتریبیوتر منی جورشنی و خاص طور پر پروسیجرز مطلب اگر گو چیز چطور کدام استپس را فالو کنی که گو چیز جور شونه تو میتونی گیار اون وای ما منی زی استپس از یک استپس اضافه میتونی یک استپ کٹ میتونی یا ما مطلب منی زی اینی استپ ما میتونم چینج کنم دیگه خود تو گو چیز منیش تو خن مطلب تو پروسیجر میتونی چیکار کنی تو منیشی امپروو کنی میتر خو علم انسان ها منیش اضافه شده دیگه این طریقه که مطلب انالیتیکل میتر ده باز من خاطر ما میخواستم دوستا ریکمند کنم که تو که مطلب یک طریقه است که مثلا شما اگر میخواین یادگیری چیزا کن انالیتیکل میتر هم که استبلیش ضرور توجه ندید صحیح مطلب کار مهنت کار زیاده است مهنت زیاده است لیکن فایده شم که استبلیش زیاده